السلام علیکم یا اهل بیت النبوه و موضع رساله و مختلف الملائکه و مهبت الوحی. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیه و علی آبائه فی هذه الساعه و فی کل ساعه ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنه ارضک طوعا و تمتعه فیها طویلا. اللهم عجل فرجه وسهل مخرجه واجعلنا من خيار اعوانه وانصاره. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. موضوع سخن ما در این برنامه معرفت برتر امام زمان سلام الله علیه با الهام گرفتن از فقرات زیبای زیارت جامعه کبیره بود. سخن ما بدین جا رسید که امام علاوه بر این که اهل بیت نبوت است و علاوه بر این که امام السلام علیکم یا اهل بیت النبوه و موضع الرساله و مختلف الملائکه، علاوه بر این که اهل بیت نبوت است، موضع و جایگاه رسالت است، مختلف ملائکه است. مختلف ملائکه بودن یعنی چی؟ گفتیم محل تردد و رفت و آمد فرشتگان است. دائما فرشتگان بر امام نازل میشن. سخن در این بود که با چه هدفی خدمت امام شرف یاب میشن. دو هدف رو بیان کردیم در جلسه گذشته، یکی به هدف خدمت به امام و انجام کارهای روزمره امام، دوم با هدف کسب علم و دانش و کسب فهم و معرفت نسبت به خدا از امام. به بعضی از روایاتی که بر این معنا دلالت داشت در جلسه گذشته اشاره کردیم. در یک روایتی که خیلی تعبیر زیبا و قشنگی داره، به اوج عظمت امام و طول عمر امام در خلقت نوریش اشاره دارد. اون این که یه وقتی امی جبرئیل در محضر پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود، امیر المؤمنین سلام الله علیه سرزده وارد بر پیغمبر شده، تا جبرئیل چشمش به امیر المؤمنین افتاد، تمام قد در مقابل امیر المؤمنین ایستاد، دست روی سینه گذاشت و اظهار ادب کرد. پیغمبر یه نگاهی به جبرئیل کردن، فرمودن جبرئیل اتقوم لهذا الفتا، برای جوان بلند میشی؟ گفت چرا بلند نشم؟ این آقا معلم منه، به گردن من حق تعلیم دارد. پیغمبر فرمودن علی جان، فرمودن جبرئیل علی چه حق تعلیمی به گردن تو دارد؟ گفت یا رسول الله، وقتی خدا منو آفرید، خب من یک موجود تازه آفریده شده ای که هیچی بلد نیست، خدا به من خطاب کرد، قل من انا و من انت و مسمی و مسمک، بگو من کیم، تو کی هستی، اسم من چیه، اسم تو چیه. خب من نمیدونم کی هستم، چی هستم، کی منو آفریده، اسم من چیه، اسم آفریننده من چیه. حتی متحیر بودم چی جواب خدا رو بدم. یک مرتبه همین آقا
در اون عالم انوار بر من تجلی کرد. فرمود قل انا العبد الذلیل و اسمی جبرئیل و انت الرب الجلیل و اسمک الجمیل. بگو من بنده ذلیل تو ام و اسمم جبرئیله و تو پروردگار با عظمت و با جلالت منی و اسمت جمیل است. پس علی معلم منه، به من چیز یاد داده، خدا رو او به من معرفی کرده، باید احترامش کنم. پیغمبر فرمودن جبرئیل تو چند سالته؟ گفت یا رسول الله نمیدونم، اما همینقدر میدونم که یک ستاره ایست که من هر 30,000 سال یک بار این ستاره رو میبینم و تا کنون 30,000 مرتبه این ستاره رو دیدم، یعنی 900 میلیون سال 30,000 بار دیدم و هر 30,000 سال یک بار اون رو میبینم، میشه 900 میلیون سال. فهمودن اگه این ستاره رو ببینی میشناسی؟ خب بله میشناسم، 30,000 بار دیدمش، چون ستاره ها خب مختلفن، متفاوتن، ولی شبیه همن، شناختش کار سختیه. اما جبریل گفت 30,000 بار دیدم، دیگه میشناسم، همون ستاره هست. پیغمبر رو کردن به امیر المومنین، فهمودن علی جان یه خورده عمامتو بذار بالا. تا امیر المومنین عمامه مبارک رو گذاشتن بالا، تازه جبرئیل متوجه شد این نور پیشانی امیر المؤمنین سلام الله علیه بوده بر او تجلی کرده. پس امیر المؤمنین و ائمه طاهرین سلام الله علیهم اجمعین و امام هر زمانی برای فرشتگان حکم معلم اونها را دارد، کما اینکه در روایتی که در جلسه قبل خوندیم پیغمبر فرمود ملائکه به نه تدو الى معرفت توحید الله، به واسطه ما ملائکه فهمیدن که خدا یک تاس، باید او را بپرستن، باید تکبیر بگن، باید لا اله الا الله بگن، سبحان الله بگن، الحمدلله بگن. ما ای از کار رو میگفتیم، ملائکه یاد میگرفتن، به تبع ما میگفتن. و یک روایت جالبتری باز در این زمینه هست که شایسته تأمل و دقت و حکایت از این معنا داره که آدم وقتی محضر امام شرفیاب میشه باید بفهمه که از امام چی بپرسه، چی درخواست کنه. شما بعد از سالیان سال آرزو، فرض کن خدمت امام زمانت شرفیاب شدی، از امامت چی میخوای؟ خونه میخوای؟ ماشین میخوای؟ زن و بچه میخوای؟ کسب و کار میخوای؟ یا یک باب علمی، یک باب معرفتی نسبت به خدا و دین خدا رو یاد بگیری؟ به مراتب رشدت بیشتره تا اینکه بخوای امر دنیوی رو بخوای. امر دنیوی رو خودشون در وقتش به مقدار نیازت بهت میدن، مانعی هم نداره آدم بخواد. میخوام بگم اونی که برتر آدم بخواد اون چی چیه؟ شما ببینید اصحاب سید الشهدا، خب تعداد قابل ملاحظه ای بودن، ولی اینا تفاوت درجات داشتن، همه در یک درجه و در یک سطح از نظر علم و دانش و معرفت و ایمان و محبت و اطاعت نبودن. بعد از بنی هاشم اونی که در رأس بود حبیب ابن مظاهر بود. این حبیب میگه من خدمت امام حسین که رسیدم، سوالش این بود، حالا این سوال کی بود؟ شب عاشورا بود؟ روز عاشورا بود؟ قبلش بود؟ بعدش بود؟ یا تو مسیر بود؟ نمیدونم دقیق، تو روایت نیومده. پرسید آقا
ایو شیء کنتم قبل ان یخلق الله آدم. آقا جان شما که امام منید، بفرمایید قبل از آنی که خدا آدم ابوالبشر را خلق کند شما کجا بودید، چیکار میکردید؟ یعنی سوالش از خلقت نورانی ائمه است، به الا ائمه که چند هزار سال بعد از خلقت آدم جسمشون در این عالم شکل گرفت و به وجود آمدن. پس سوال او از خلقت مقام نورانیت ائمه قبل از خلقت عالم و آدمی. حضرت فرمودن کنا اشباح نور ندور حول عرش الرحمن فنعلم الملائکه التسبیح والتهلیل والتحمید. ما قبل از خلقت آدم به قول روایات دیگر به چندین هزار سال قبل از خلقت آدم به شکل اشباح نوری بودیم که دور عرش خدای رحمان میگردیدیم و مسئولیتمون این بود که به ملائکه تسبیح و تهلیل و تحمید یاد میدادیم. پس ائمه و امام زمان من و تو معلم فرشتگان است. اینا رو اگر آدم بدونه بعد بعضی از حرفا رو نمیزنه، که مثلا جبرئیل تا نازل نشه بر پیغمبر، پیغمبر نمیداند که خدا چه وحی نازل کرد. نه اینجوری نیست. خود قرآن میگه ولا تحرک لسانک به ولا تحرک لسانک لتعجل به. جبریل وقتی می اومد وحی رو بر پیغمبر تلاوت می کرد، گاهی پیغمبر قبل از آنی که جبریل وحی رو تلاوت کنه حضرت اون وحی رو تلاوت می کردن، می خوندن. این آیه به پیغمبر فرمان میده عجله نکن پیغمبر، یعنی ما می دونیم که تو می دونی، بگذار جبریل وحی رو بر تو تلاوت کنه بعد تو بخون. از امثال این آیات و این روایات برمیاد که امام قبل از این که جبرئیل یا هر فرشته دیگری بر او نازل شود و وحی را بر او تلاوت کند، حالا وحی چه قانون الهی باشد، شریعت جدید باشد، چه الهامات غیبیه‌ای باشد که مثلا در شبهای قدر بر امام نازل می شود به حکم تنزل الملائکه و الروح فیها باذن ربهم من كل امر سلام هي حتی مطلع الفجر. خب اینا دیگه نزول جبرئیل و فرشتگان و روح که اعظم از جبرئیل و میکائیل و اسرافیل است بر امام در شب قدر نازل میشه دیگه، شهادت قرآنه. خب نازل میشه، همینطوری میشن همدیگر تماشا میکنن که نه، یک وحی را لازم نیست شریعت جدید باشه که تو بگی با رفتن پیغمبر دیگه وحی بر امام نازل نمیشه. بله وحی به معنای شریعت جدید بعد از رفتن پیغمبر بر امام نازل نمیشه، اما هیچ گونه وحی دیگری هم بر امام نازل نمیشه. کی گفت؟ بلکه دلیل برخلافش داریم. یک دلیل هم سوره قطره که تنزل الملائکه و الروح فیها باذن ربهم من کل امر، راجع به هر مسئله بر امام فرشتگان همراه روح، که روح یک مخلوقی است طبق روایات از جنس ملک نیست ولی از نظر سعه وجودی اعظم از بزرگترین فرشته خدا جبرئیل و میکائیل. این روح بر امام در شب قدر نازل میشه و مطالبی که راجع به هر موجودی است بر امام نازل میکنند. این وحی خداست. فلان موجود امسال تا چه روزی باید ادامه حیات دهد؟ فلان مریض که دکترها جوابش کردن امسال در چه روزی باید از بستر بلند شود؟ چند نفر باید بمیرن؟ نوع مرگشون چگونه باید باشد؟ روزی بندگان خدا امسال بر اساس تفکراتی که دارن، اعمالی که دارن، اخلاقی که دارن، رفتاری که دارن، ظلمی که میکنن، عدالتی که به خرج میدن، اطاعتی که میکنن، معصیتی که میکنن، اینا میزان نزول رزق و روزی است.
بعد این کسی که روزی میخواد برش نازل بشه کافر، مؤمن، فاسق، فاجر، چیه؟ بر اساس اینا روزی ها تعیین میشه، بعد اون مقدار بر امام نازل میشه، به امام ابلاغ میشه. البته باز امام اختیار داره، اگر او شیعه اوست، اگر او دشمن اوست، براش روزی رو کمتر کنه، بیشتر کنه، از خدا بخواد که اینو کم و زیادش کنه. نامش هست، نامه تو دل سوره قدره، تنزل الملائکه و الروح فیها، فیها اینه در شب قدر، تنزل الملائکه و الروح فیها به اذن ربهم، خدا بهشون اجازه داده بر امام نازل بشه. میان سلام میدن از سر شب قدر تا طلوع فجر و راجع به هر امری بر او مطلب نازل میکنن. از حواسمان باشد امام را بشناسیم، بر اساس آیات قرآن هم بشناسیم، بر اساس روایات معتبر هم بشناسیم، و خود اهل بیت بهتر از هر کسی میدانند که امام چه شخصیتی دارد، چه ارتباطی با ملائکه دارد. اونایی که اغیار و بیگانه با این خانواده نمیتونن برای ما تکلیف مشخص کنن برای امام که امام چگونه باید باشد، چگونه نباید باشد. به شما ربطی نداره که امام چگونه باید باشد، چگونه نباید باشد. قد عقل من و شما خیلی کمتر از اینه که بخوای برای امام یا برای خدای امام تکلیف مشخص کنی که امام این گونه باشد، این گونه نباشد. چیکاره ما؟ پس یکی از فلسفه های وجودی امام در نظام تکوین و تشریع و یکی از فلسفه های ارتباط امام با ملائکه و نزول فرشتگان بر امام اینه که فرشتگان میان از امام چیز یاد میگیرن. اینا با هم قابل جمع هم هست، هم میان به امام خدمت میکنن، هم میان از امام چیز یاد میگیرن، هم از اون طرف باز یک وحی رو از طرف خدا بر امام نازل میکنن. مانعی نداره دیگه، امام عالم تر از خدا که نیست، علمش هم از خودش که نیست، علمش از خداست. برای این طبق یک تشریفاتی باید ملائکه بیان محضر امام برسن، روح بیاد، جبرئیل بیاد، میکائیل بیاد، اسرافیل بیاد، اسرائیل بیاد، یه حرفایی که خدا زده برای امام تلاوت کنن. اما مانعی نداره که قبل از نزول فرشتگان امام همه اینا را بداند، اونم به تعلیم خدا، به تعلیم خدا بداند، ولی خدا مستقیم خودش به امام فهمونده. اما طبق این تشریفات هم مثل این که مثلا رئیس یک اداره به معاون خودش حرفایی رو در خلوت میگه، بعد میگه فلانی هم من نامه میزنم که فلان کار رو انجام بده، چه اشکال داره؟ قبل از اینکه اون نامه رسان بیاد و پیام رئیس رو به معاون بده، معاون خبر داره که رئیس تو نامه چی نوشته، ولی دیگه تشریفات هم باید باشه که بقیه هم بدونن که طبق این نامه این معاون دستور رئیس رو اجرا کرده و یک سندی هست میماند بره بعد. شبیه همین تشریفات خدا بین خودش و امام و سایر خلق و ملائکه دارد. یک تعبیر قشنگی هم هست در یک روایتی که این روایت رو مرحوم علامه مجلسی نقل میکنه از امام حسن عسکری، میفهمد و روح القدس فی جنان الساقوره ذاق من حدائقنا الباکوره. روح القدس که اون فرشته است طبق احتمالی، یا اون موجودی است که از جنس ملک هم نیست، در انبیاء گذشته بوده، در امام هم هست، که خدا راجع به عیسی ابن مریم میفرماید و ایدناه به روح القدس. ما عیسی ابن مریم را به روح القدس تاییدش کردیم که میتونست مرد زنده کند و کور مادرزاد شفا دهد به اذن ما و خلق من الطین کند. انی اخلق لكم من الطین که هیئت الطیر فانفخ فیه فیکون طیرا به اذن الله. این قدرتی که خدا به عیسی ابن مریم داده بود به کمک روح القدس بود. حالا این روح القدسی که همراه همه انبیا بود و انبیا را مدد می‌کرد و انبیا
قدرت بر اعجاز داشتن. ببین امام حسن عسکری راجع به شخصیت این روح القدس چه میفرماید؟ میفرماید روح القدس در بوستان آسمان سوم از آن چین دست اول باغهای ما چشیده که به این مقام رسیده. اشکالش چیه؟ قلوبه؟ کی گفته قلوبه؟ خدا چنین قرار داده. وقتی که برنامه خدا برای شخصیت امام یک همچه برنامه است، من و تو چرا بخل می‌ورزیم؟ نه کسی گفت امام خداست؟ یا مثل مسیحیت کسی قائل است به این که امام پسر خداست؟ ما شیعیان که حرفا رو نمیزنیم. کجا ما شیعیان این حرفا رو میزنیم؟ ما میگیم امام بنده خداست. ما تو نماز، تو هر نماز میگیم راجع به شخصیت پیغمبر که بالاتر از شخصیت امامه، میگیم اشهد ان محمدن عبده و رسوله. اول اقرار به بنده خدا بودن پیغمبر میکنیم، بعد اقرار میکنیم به این که او پیغمبر خداست و رسول و فرستاده خداست و امام و پیشوای همه خلق است. ما هیچ وقت حرف نابجایی، حرفی که برخلاف آیات قرآن و روایات اهل بیت باشد نمیزنیم. البته آیات متشابهاتی داره که گاهی مخالفین ما به همون آیات متشابهات تمسک میکنن، اینو چوب میکنن، تو سر ما میکوبن، در حالی که اون آیات رو نمیفهمن. اونا اون آیات معناش اون نیست که اونا میگن. آیات معنا داره. آیات متشابهات رو باید رد به آیات و محکمات کرد، معناش رو در آورد، یا باید به کمک روایات اهل بیت معنای آیات رو در آورد، بعد ببینی خدا چی داره میگه تو قرآن. نه اینکه هرچه تو میفهمی اونو چوب کنی تو سر دیگری بکوبی که تو برخلاف این آیه داری حرف میزنی. اجمالاً هدف سوم از اهداف فرشتگان از رسیدن به محضر امام اینه که از علوم امام استفاده کنند و بهره ببرند. انشاءالله سایر اهداف فرشتگان را در این موضوع در برنامه های بعد دنبال خواهیم کرد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.